درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با ادامه آموزش کوسن ماندالایی گل کاملیا، یک کار فوق‌العاده زیبا و جذاب. همه اطلاعات هم توی ویدیو قبلی ابتدای ویدیو گفته شده. خب ما توی ویدیو قبلی اون رو توی تا رج 13 پایان رج 13 بافتیم. من بس زدم، نخم رو قطع کردم. حالا می‌خوایم رج 14 رو با هم بافت بزنیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی و کانال رو هم سابسکرایب داشته باشی. مرسی از همراهی همه شما دوستان عزیزم. خب بریم برای شروع بافتمون. برای شروع رج 14 با رنگ سفید که برای من رنگ شماره 4 هست بافت رو شروع میکنیم. از روی یکی از این پای کوتاه ها، فرقی نمیکنه از کجا، نخمون رو میایم وصلش میکنیم و 1 2 3 4 زنجیره به عنوان یک پای بلند. 1 2 3 4 زنجیره برای فاصله که رو هم 8 تا زنجیره زدم. پایه ها رها میشه، میام روی پای کوتاه بعدی، یک پایه دوبل میبافم و 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 و همونجا یک پایه دوبل دیگه میبافم. پس روی پای کوتاه ها یک پایه دوبل، 7 تا زنجیره، یک پایه دوبل و 1 2 3 4 زنجیره میزنم. این الگو تکرار میشه. پایه ها رها، روی پایه کوتاه رج قبلم یک پایه دوبل، 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره، همونجا دوبار نخ سر قلاب، همونجا یک پایه دوبل دیگه و تو 3 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم. 4 تا زنجیره میزنم، میام روی پای کوتاه بعدی، بافت پای دوبل هام رو تکرار میکنم به فاصله 5 زنجیره 7 زنجیره. به این صورت بافت رو دور تا دور کارم کامل میکنم. در آخر رج بعد از 4 تا زنجیره میایم ابتدای بافتمون روی پای کوتاه اول رج که 8 تا زنجیره زده بودیم، یک پایه دوبل میبافیم. 1 2 3 4 5 6 و 7 تا زنجیره بست میزنیم روی 1 2 3 4مین زنجیره از اون 8 تا زنجیره شروع رجمون. به این صورت برای شروع رج 15 هم با همین رنگ بافتم رو ادامه میدم. ببینید دوستان، اینجا ما توی ابتدا یک بست میزنم، میام توی این فضا. توی رج قبل ما اینجا 11 تا پایه بلند داشتیم. 1 2 3 4 5 6 روی زنجیره ششم اینجا یک زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 روی پای بلند ششم همزمان پایه بلند و زنجیره ها رو با هم میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و میام توی فضای 7 زنجیره‌ای بین پای دوبل هام 13 تا پایه بلند توی این فضا میبافم. 1 2 3 و 13 تا پایه بلند توی فضای 7 زنجیره‌ای به این صورت بافتم. دوباره میام به قسمت بعدی تو فضای زنجیره ها، همزمان زنجیره ها و 1 2 3 4 5 6 ششمین پایه بلند گندمیش رو میگیرم، همزمان با زنجیره ها یک پایه کوتاه میبافم. این میشه الگوی بافتمون. خب و میام توی فضای زنجیره بعدی بافت رو تکرار میکنم، 13 تا پایه بلند به این صورت و 1 2 3 4 5 6 روی پای بلند ششم دو رج قبل و زنجیره های رج قبل همزمان یک پایه کوتاه و به این صورت این الگو رو دور تا دور کار تکرار میکنم. خب من در پایان رج بست زدم به کوتاه اولم و نخم رو قطع کردم. حالا برای شروع رج 16 با رنگ شماره 6 کارمون رو ادامه میدیم. به این صورت که بافت رو شروع میکنیم. این قسمت یکی از این دسته های پای بلند هامون رو در نظر بگیرید. روی پای بلند هفتمش
1 2 3 4 5 6 7. روی پای بلند هفتم نخمون رو میایم وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم و همونجا یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعدی هم یک کوتاه، یعنی 2 تا پایه کوتاه بافتم و 3 تا زنجیره، 1 2 3 زنجیره میزنم. میام این پایه ها رها میشه. روی پایه کوتاهی که اینجا دارم 3 تا پایه بلند نیمه میبافم به این صورت. 1 2 و 3. همه رو یکی میکنم، یک خوشه بافتم، 1 2 زنجیره. همونجا با 3 تا پایه بلند نیمه دیگه میام یک خوشه دیگه میبافم و همه رو با هم به این صورت یکی کردم، 1 2 3 زنجیره. حالا میام روی پایه بلند ها. روی پایه بلند ششم 1 2 3 4 5 6 شروع به بافت میکنم. 3 تا پایه کوتاه میبافم، 1 یعنی رو 3 تا پایه، 2 3 زنجیره میزنم، 1 2 3 زنجیره و روی پایه کوتاه هم بافت خوشه ها رو تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. همونجا یک خوشه دیگه، 1 2 و 3 همه رو با هم یکی میکنم، 1 2 3 زنجیره میزنم. روی پایه ششم 1 2 3 4 5 6 از روی پایه ششم 3 تا کوتاه، 1 2 3 1 2 3 زنجیره. روی پایه کوتاه بافت خوشه رو به همین صورت بافت خوشه رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. خب رج رو به انتها رسوندم، 3 تا زنجیره آخر رو زدم. ببینید ابتدای بافت ما 2 تا پایه کوتاه داشتیم، پس قبل از پایه کوتاه اولم یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم و بست میزنم روی کوتاه اول، به اون زنجیره کار ندارم و به این صورت رج 16 هم رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج بعدی یعنی رج 17 هم با همین رنگ کارم رو ادامه میدم، یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و روی پایه بعدی هم یک پایه کوتاه میبافم. میام توی فضای 3 زنجیره‌ای حالا 3 تا پایه کوتاه یک جا میبافم، 1 2 3. روی خوشه اولم یک پایه کوتاه میبافم و در فضای زنجیره بین خوشه ها بافت خوشه ها رو تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند نیمه، 1 2 3 یک خوشه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، همونجا یک خوشه دیگه، 1 2 3 با 3 تا پای بلند نیمه همه رو با هم به این صورت یکی کردم. روی خوشه یک پایه کوتاه در فضای زنجیره‌ای 3 تا کوتاه، 1 2 3. روی 3 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه، 1 2 3. در فضا دیگه بافت تکرار هست، 3 تا پایه کوتاه می بافم، روی خوشه یک پایه کوتاه در فضای زنجیره‌ای بین 2 تا خوشه ها بافت رو تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه دیگه می بافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. فکر کردم زنجیره هاشو نزدم و همونجا ادامه میدم، 1 2 2 3 همه رو با هم یکی میکنم. روی خوشه یک کوتاه در فضا 3 تا کوتاه، 1
2 3 روی پایه ها هر کدوم یک کوتاه، 1 2 3 در فضای زنجیره یک کوتاه، 1 2 3 روی خوشه یک پایه کوتاه و به همین صورت بافت رو ادامه میدیم و کاملش میکنیم. خب در آخر رج یه دونه پای کوتاه برامون میمونه که اول بافت نبافته بودیمش، پس اون رو یه دونه کوتاهش رو میبافم، میام بست میزنم روی پای کوتاه اول رج، یک زنجیره میزنم و نخم رو اینجا قطعش میکنم. به این صورت رج 17 رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج 18 با رنگ بعدی که برای من رنگ شماره 5 هست بافتم رو شروع میکنم. میام از تو فضای زنجیره‌ای که توی خوشه داریم قلاب رو وارد میکنیم و نخمون رو میام اینجا وصلش میکنیم، یک زنجیره همینجا یک پایه کوتاه میبافم روی خوشه، یک پایه کوتاه میبافم و از روی پایه کوتاه بعدی 4 تا متوسط، 1 2 3 و 4. 3 تا پایه بعد که روی این 3 تا کوتاه ها بافته شده هر کدوم یک پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. به این صورت تکرار میکنم 4 تا پایه متوسط رو، 1 2 3 و 4. روی خوشه یک پایه کوتاه میبافم، در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه و 9 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا زنجیره که زدم. میام روی زنجیره اولم، این زنجیره آخر که چی، از زنجیره بعدش شروع میکنم، یک پایه کوتاه میبافم، بعدی یک پایه متوسط، زنجیره بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه متوسط و پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم. حالا 6 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6. حالا روی این پایه کوتاهایی که اینجا دارم، این هم ششمی، اولین پایه کوتاه که هیچی، از پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعد یک پایه متوسط، پایه بعد یک پایه کوتاه. ببینید یه برگ کوچیک اینجا بافتم، این برگ بزرگتره، این برگ کوچیک اینجا بافتم. 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 و 5. از روی زنجیره بعدی یک پایه کوتاه می بافم و 2 تا پایه متوسط، 1 بعدیش و 2. پس یک کوتاه بافتم، 2 تا پایه متوسط و پایه آخر از این دسته 5 تا یک پایه کوتاه، از این 5 تا زنجیره یک پایه کوتاه همینجا بافتم. خب به این صورت دوباره 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 و 5. از کوتاه بعدی یک پایه کوتاه، 2 تا پایه هر کدوم یک متوسط، 1 پایه بعد 2 پایه که میگم منظورم همون زنجیره است، بعدی یک پایه کوتاه و آخرش میام اینجا یک پایه بست میزنم.
میشه شکل برگمون. حالا همین رو باید تکرار کنم. البته این بالای نوک برگمون هستش. خب میام این 2 تا زنجیره اینجا رها کردیم دیگه. روی این 2 تا زنجیره هر کدوم یک پایه بست میزنم. 1 و 2 به این صورت و 6 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6. خب زنجیره اول که رهاست، زنجیره بعدی شروع میکنم. 1 پایه کوتاه، بعدی 1 متوسط، بعدی 1 پایه بلند، بعدی 1 پایه متوسط و پایه آخر از این 6 تا زنجیره 1 پایه کوتاه میبافم. حالا 3 تا زنجیره‌ای که ابتدای رجمون اون رو رها کردیم، میام رو هر کدوم 1 پایه بست میبافم. 1 2 و 3. تو فضای زنجیره بافتمون تو خوشه 1 پایه کوتاه همینجا میبافم که ابتدای بافتمون 1 کوتاه بافته بودیم دیگه. خب شکل برگمون رو اینجا ببینیم به این صورت. خیلی هم خوشگله دیگه. حالا هر جایی که برگ لازم بود شما باید همین الگو رو ادامه بدید. خب بافت رو ادامه میدم. میام روی خوشه 1 پایه کوتاه میبافم و 4 تا پایه متوسط. 1 2 3 4. این 3 تا پایه که روی 3 تا کوتاه بوده هر کدوم 1 پایه بلند. 1 2 3 4 تا متوسط. 1 2 3 4. روی خوشه 1 کوتاه. در فضای زنجیره‌ای بین 2 تا خوشه 2 تا پایه کوتاه میبافم. روی خوشه 1 پایه کوتاه. تکرار میکنم 4 تا پایه بلند رو. 1 پایه متوسط میخوام. 2 3 و 4. دوباره رسیدم به 3 تا پایه‌ای که در ابتدا روی 3 تا کوتاه بافته شده بود. هر کدوم 1 پایه بلند. 1 2 و 3. 4 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4. روی خوشه 1 پایه کوتاه. در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه. ادامه میدم. روی خوشه 1 کوتاه، 4 تا متوسط. 1 2 3 و 4. 3 تا پایه بلند. 1 2 3 4 تا متوسط. 1 2 3 و 4. روی خوشه 1 پایه کوتاه. در فضای زنجیره خوشه ها 1 کوتاه. 9 تا زنجیره و بافت برگی رو که اینجا رفته بودم باید تکرار کنیم. ببینید دوستان این الگو رو ما یعنی باید 4 تا برگ داشته باشیم توی خوشه ها به این صورت و وسطش 2 تا خوشه به این شکل بافته میشه. بدید بهتون نشون بدم بافت رو. ببینید اینجا الان 1 خوشه اینجا بافتم. این 2 تا 1 برگ یک برگ اینجا بافتم. این 2 تا خوشه به همین صورت رها شده.
برگ بعدی رو بافتم و بعدی و بعدی. خب پس دقت داشته باشید که این دوتا قسمت رو باید به همین صورت رها کنید. الان اینجا باید طبق الگوی بافته شده برگ یک برگ دیگه اینجا میبافم و این الگو رو دور تا دور تکرار میکنم. کامل کنیم. خب رنج رو که به انتها رسوندیم، ببینید من این دو تا برگ دیگه هم این پایین بافتم، 4 تا پس برگ داریم به این صورت. و در آخر رجمون 4 تا متوسط رو که بافتیم روی خوشه یک پایه کوتاه در فضای زنجیره اولمون یک پایه کوتاه میبافیم، بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه و یک زنجیره نخمون رو کاتش میکنیم و به این صورت این رج رو هم رج 18 رو به اتمام رسوندیم. خب برای ادامه بافتمون دوستان میخوایم کارمون رو تبدیل به موتیف مربع کنیم، در واقع مربعش کنیم. ببینید به این صورت که البته پشت بافتم هست، این روی بافتمون میخوایم این قسمت رو ببافیم. خب ببینید کجا بافته میشه، بین این دوتا برگی که اینجا داریم، روی این فاصله بین دوتا خوشه بافتمون اینجا قرار هست بافته بشه. خب پس بافت رو ادامه میدیم با رنگ شماره 3 که برای من کرم رنگ هست. از روی یکی از خوشه ها بعد از یکی از برگ ها فرقی نمیکنه، روی پایه کوتاهش، اولین پایه کوتاهی که روی خوشه بافتیم، بافتمون رو اینجا شروع میکنیم، نخمون رو میایم وصلش میکنیم به این صورت، یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم و 2 تا زنجیره. حالا 2 تا پایه رو رها میکنم، 1 و 2 پایه سوم، 1 2 روی پایه سوم 3 تا پایه متوسط یک جا میبافم، 1 2 و 3، یک زنجیره میزنم، 2 پایه رها، 1 2 پایه بعد 3 متوسط، 1 2 و 3، 2 تا زنجیره همونجا این گوشه بافت میشه، 3 تا پایه متوسط دیگه، 1 2 و 3، یک زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، 1 2 پایه بعدی تکرار میکنم، 3 تا پایه متوسط، 1 2 3، 2 تا زنجیره، 1 و 2 2 پایه رها، 1 2 پایه بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره، 1 2 پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه میبافم به این صورت و کارم رو میچرخونم. حالا 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2، فضای اول رو رها میکنم، در فضای بعدی میام 3 تا پایه متوسط میبافم، 1 2 و 3، یک زنجیره میزنم، در فضای بعدی 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3، یک زنجیره میزنم، در فضای زنجیره گوشه 3 تا پایه بلند، 1 2 3، 1 2 زنجیره همونجا 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3، یک زنجیره، فضای بعدی 3 تا پایه بلند، 1 2 3، یک زنجیره، فضای بعدی 3 تا پایه متوسط میبافم، 1 2 و 3، 2 تا زنجیره میزنم،
1 و 2 و در ادامه میام 2 تا پایه رها میکنم. ببینید این پایه آبی که بافتم 1 2 تا پایه اینجا رها میشه. تو پایه بعدیش میام 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره میزنم، نخم رو اینجا به این صورت قطع میکنم، کار رو میچرخونم به رو دوباره اضافه ای رو که تو بافت گرفتم. خب با رنگ بعدی برای من رنگ آبیم هستش، آبی خیلی روشنم، رنگ شماره 1 در واقع. بافت رو شروع میکنیم از جایی که این پایه کوتاه ابتدا رو بافتیم 3 تا پایه میایم عقب‌تر، 1 2 3 روی این پایه نخم رو وصلش میکنم و 1 زنجیره میزنم. حالا میام در اولین فضای زنجیره‌ای 3 تا پایه بلند میبافم، 1 ای بابا 1 عذر میخوام، 2 و 3 1 زنجیره میزنم. فضای بعد 3 تا پایه بلند، الگوی مادر بزرگ رو تکرارش میکنم یا همون موتیف ننه. 3 تا پایه بلند، 1 زنجیره. فضای بعدی 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3 1 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره گوشه بافت گوشه رو میرم با 3 تا پایه بلند، 1 2 3 زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 1 زنجیره میزنم. خب این الگو رو تکرار میکنم توی این فضا هر کدوم 3 تا پایه بلند میبافم، بینشون 1 زنجیره فاصله میزنم، درست مثل اینجا. خب ببینید به این صورت من این قسمت رو بافتم، 3 تا پایه بلند آخر رو که زدم 1 زنجیرش رو هم میزنم. حالا میام روی بافتم 2 پایه رو رها میکنم، 1 2 رها میشه، در پایه سومش 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره میزنم، نخم رو اینجا قطعش میکنم، این تا به اینجای بافتمون. در ادامه حالا با رنگ شماره 5 میام کارم رو ادامه میدم. از جایی که این پایه رو بافتیم توی رج قبلمون میام 3 تا پایه عقب‌تر، 1 2 3 به این صورت، یعنی 2 تا پایه رها میشه، 3 تا پایه روی سومین پایه نخم رو میام اینجا وصلش میکنم و 1 زنجیره میزنم. حالا در اولین فضا ببینید قبل از پایه بلندها میشه این فضا، اینجا 1 پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره، همونجا 1 پایه بلند و تکرار میکنم در فضا 1 پایه بلند، زنجیره نمیزنم بینشون، 2 تا زنجیره، همونجا 1 پایه بلند رها میشه. فضای بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، در فضای بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند. ببینید به این صورت. در فضای زنجیره‌ای گوشه 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه بلند، 2 زنجیره و 1 پایه بلند دیگه میبافم. بافت رو ادامه میدم. در فضای زنجیره‌ای بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 2 3 4 1 2 3 4 به غیر از فضای گوشه 4 بار اون رو تکرار کردیم. 4 تا فضای 2 زنجیره توی هر قسمتمون داریم. خب بافت آخرمون رو که رفتیم و در پایان رج 1 2 پایه رها، در پایه سومش 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره، نخم رو به این صورت اینجا میام قطعش میکنم. خب و در ادامه حالا تمیزکاریش هم که باید انجام بدیم. ببینید دوستان، ما این الگو رو باید توی 3 قسمت دیگه هم
به همین صورت که بافتم اون رو تکرار میکنیم. پس باید 4 تا گوشه داشته باشیم دیگه. یک گوشه رو که الان من بافتم، 3 تا گوشه دیگر رو هم به همین صورت کامل میکنیم. برای شروع رج 19 هم ببینید دوستان، این رو جزو رجمون حساب نکردم. این رج 18 هم بود که بافتیم که این برگ رو زدیم. حالا رج 19 با رنگ شماره 6 کارم رو ادامه میدم. از فضای زنجیره گوشه وارد میشم، 1 2 3 زنجیره میزنم، همونجا یک پایه بلند که بشه 2 تا پایه بلند. در ادامه بافتم روی پایه یک پایه بلند، در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند، 1 و 2. روی پایه بلند بعدی هم یک پایه بلند بافتم. ببینید 1 2 3 4 به غیر از فضای زنجیره‌ای گوشه 4 تا پایه بلند بافتم. در ادامه 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. این دسته رو رها میکنم. دسته بعدی هم رها میشه، فقط روی پایه بلند دومش شروع به بافت میکنم. 1 پایه بلند میبافم، 2 در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند، 3 و 4 روی پایه یک پایه بلند که شد رو هم 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. خب در ادامه بافتم این دسته رها میشه. روی رج 18 هم این پایه‌ای هست که بست زده شده، به این کار ندارم. پایه اول رو هم رها میکنم، از روی پایه دومش که میشه اولین پایه متوسطی که توی رج 18 هم میبافتیم. خب 6 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 5 و 6. یک زنجیره میزنم، برگ رو به رو میارم، دوباره 6 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 2 3 4 5 و 6. به این صورت یعنی 12 تا پایه بلند گفتم ابتدا، 6 تا یک زنجیره، 6 تا پایه بلند. خب 7 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 و 7. در ادامه بافتم این پایه ها رها میشه، میام این پایه رو هم رها میکنم. پایه بعدی، دسته بعدی در واقع از روی اولین پایه بلندش خب شروع میکنم. 5 تا پایه بلند این قسمت میبافم، 1 در فضا 2 تا، 2 3 روی پایه، 4 پایه بعد 5 تا پایه بلند هم به این صورت اینجا بافتم. 7 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7. یا این قسمت، این که فضای گوشمون هست، در اینجا بگم این فضا رها میشه، این فضا هم رها میشه. از روی این دسته آخر پایه اول شروع میکنم بافت پایه بلند رو، 1 در فضا 2 تا، 2 3 روی پایه هم یک پایه بلند شد، 4 تا پایه بلند. حالا در فضای زنجیره گوشه بافت گوشه میرم با 2 تا پایه بلند، 1 و 2، 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند، 1 و 2. تکرار میکنم از روی اولین پایه بلند، 1 در فضا 2 تا، 2 3 روی پایه بعد یک پایه بلند، 4. این میشه گوشه بافتم. 7 تا زنجیره میزنم، بافت تکرار میشه، 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره. این دسته رها میشه، از روی دسته بعد پایه دومش، 1 پایه بعد، 2
در فضا 3 4 روی پایه، یک پایه بلند و 5. به این صورت 7 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 و 7. اینا پایه ها رها. این پایه که بست زدیم کوتاه بافتیم رها میشه، پایه اول هم رها میشه. از روی پایه بعد شروع به بافت میکنم. 6 تا پایه بلند 1 2 و به همین ترتیب 3 4 5 6 یک زنجیره. برگ رو به رو میارم، از روی پایه بعد شروع میکنم. 6 تا پایه بلند هم همینجا میبافم و به این صورت بافت رو تکمیل میکنم. این گوشه بافت اون هست که تو 3 ضلع دیگه باید تکرار بشه. کاملش کنیم. در آخر رجل 2 تا دسته رها میشه. دسته آخر از روی اولین پایه بلندش یک پایه بلند، در فضا 2 تا پایه بلند، روی پایه بلند بعدی هم یک پایه بلند، شد 4 تا. در فضای زنجیره گوشه بافت رو کامل میکنیم با 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و بست میزنیم روی زنجیره سوم. شروع رج، یک زنجیره نخمون رو. خب رج 19 رو به پایان رسوندیم. برای شروع رج 20 از فضای زنجیره گوشه با رنگ شماره 2 کارم رو ادامه میدم. 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم و روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 3 4 5 و 6. شش تا پایه بلند که بافتیم 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7. میام روی 5 تا پایه بلندی که دارم هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. 7 زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. فضای زنجیره رها میشه. میام روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. در ادامه در فضای تک زنجیره‌ای هم یک پایه بلند میبافم و تکرار میکنم. 6 تا پایه بلند روی 6 تا پایه. 1 2 3 4 5 و 6. 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. 5 تا پایه بلند روی 5 تا پایه رج قبل. 1 2 3 4 و 5. 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 و 7. روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 3 4 5 و 6. به فضای زنجیره گوشه که رسیدم تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند 1 و 2 2 زنجیره و همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم و تو 4 گوشه بافتم بافت گوشه رو تکرارش میکنم و ادامه میدم. 6 تا پایه 6 تا پایه بلند میبافم. 1
2 3 4 5 و 6 7 تا زنجیره میزنم و بافت رو به این روش تکرار میکنم. این گوشه بافتم هست و به همین صورت بافت رو ادامه میدیم. توی حالا ردشای بعدی برگمون توی بافت گرفته میشه. به این صورت کامل کنیم. برای شروع رج 21 با رنگ شماره 1 بافت رو ادامه میدیم. از گوشه بافت نخمون رو وصلش میکنیم. 1 2 3 زنجیره همونجا یک پایه بلند میبافیم که میشه 2 تا پایه بلند و بافت رو ادامه میدیم. 8 تا پایه بلند میبافیم. 1 اضافه نخمون رو هم بگیریم. 2 3 4 5 6 7 و 8 2 تا زنجیره میزنم. 1 و 2. حالا ببینید میخوام بیام روی این رج که توی مربع کردن بافته اون بود، من رنگ آبی تیره بافتم، اینجا بافت انجام بدم. 2 بار نخ سر قلاب، همزمان هم زنجیره ها رو میگیرم، هم میام روی این پایه بلندی که اینجا دارم به این صورت یک پایه دوبل میبافم به این صورت. خب و 1 2 زنجیره میزنم. 5 تا پایه بلند روی پایه ها در واقع. 1 2 3 4 و 5 به این صورت و ادامه میدم. 2 تا زنجیره میزنم. 2 بار نخ سر قلاب، دوباره میام توی رج مربع کردن بافتمون. این پایه بلند همزمان با زنجیره ها گرفته میشه و یک پایه دوبل میبافم به این صورت. 2 تا زنجیره میزنم. میام روی این 13 تا پایه بلندی که اینجا دارم، پایه اولش 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 همونجا یک پایه بلند دیگه. 2 پایه بعدی رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. میخوام بیام این برگمون رو هم جزو بافت بگیرم و محکمش کنم. پشت بافتم نخش رو میگیرم، بتونیم 2 تا نخش رو بگیریم خب اوکی تره به این صورت. خب و روی رج بافتم پایه بعدی رو هم به این صورت میگیرم، یک نخ میگیرم و یک پایه بلند میبافم به این صورت و بافت رو حالا ادامه میدم. 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 به این صورت. حالا برگم رو میارم دوباره پشت برگم، اولین برگ بزرگمون هستش از پایین بافت. دوباره میام 2 تا نخش رو میگیرم، روی بافتم پایه رو میگیرم، نخ میگیرم و به این صورت مثل یک پایه بلند اون رو میبافم و پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. پایه 13 هم از این 13 تا 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. 2 بار نخ سر قلاب، روی پایه بلندم از دسته یک پایه دوبل میبافم. 1 2 زنجیره میزنم، تکرار میکنم روی پایه ها 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5 2 تا زنجیره میزنم و روی
قسمت بعدی هم به این صورت توی یک رجی که کارمون رو مربع میکردیم برای گوشه باف یک پایه دوبل میزنم، 1 2 زنجیره و تکرار میکنم روی 8 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 8 تا پایه بلند رو که بافتم میرسیم به فضای گوشه. گوشه هم که بافت رو تکرار میکنیم با 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم و الگو رو تکرارش میکنم. 8 تا پایه بلند میبافم و به همین طریق درست مثل چیزی رو که اینجا بافتیم دور تا دور تکرار میکنیم. برای شروع رج 22 با رنگ شماره 3 بافت رو ادامه میدیم. از فضای زنجیره گوشه 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 زنجیره برای فاصله. همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. ادامه بافت رو تو برگشت کامل میکنم. حالا در ادامه بافتم 2 تا پایه اول رها میشه، 1 2 پایه رها، پایه بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 2 پایه رها، 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند. به این صورت. خب حالا باید 2 تا پایه کلا تا انتهای رج ما باید 2 تا پایه رها کنیم. حالا فرق نمیکنه اون پایه میتونه پایه باشه، میتونه زنجیره باشه. 1 2 پایه رها، روی پایه بعدی میشه زنجیره دوم. میام 1 پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم. 1 2 پایه رها، پایه بعدی که زنجیره هست مشکل نیست، روی زنجیره بافت میزنیم. 1 پایه رها، 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند. 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند، 2 پایه رها، بعدی که میشه اولین زنجیره از این قسمت، 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند، 1 2 پایه یکیش زنجیره است، 1 2 بعدی که زنجیره اول از این قسمت هست، 1 پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره و 1 پایه بلند. 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند. حالا پایه بلند بعدی رو که میخوام ببافم میام اتصال میدم. به این صورت که پایه اولش رو بافتم، 1 زنجیرش رو زدم، حالا میام 2 تا نخ پشت بافت رو به این همون صورتی که اتصال برگ رو میدادیم میگیرم و حالا تو قلابم نمیاد. خب روی همون پایه بلند دوم رو میخوام ببافم دیگه، نخ میگیرم و به این صورت اون پایه رو میبافم. شد 2 تا پایه بلند که بینش هم 1 زنجیره فاصله است. تکرارش میکنم. حالا پشت بافت 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند و در ادامه 1 2 پایه رها، پایه بعدی رو که ادامه بافتم 2 تا پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه. حالا ابتدا میام گلبرگ رو هم میارم، برگم رو در واقع 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند میبافم به این صورت، 1 زنجیره میزنم، همونجا 1 پایه بلند دیگه. ببینید الان من این برگم رو هم به این صورت اتصال دادم و 2 تا پایه رها میشه، 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند، ادامه میدم 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، اون رو به این
خب من اون رو به گوشه رسوندم. دوستان ببینید به غیر از فضای گوشه ما باید 21 بار این بافت رو تکرار کرده باشیم، یعنی 21 دسته به این صورت داشته باشیم و به قسمت گوشه بافتمون هم که رسیدیم 2 تا پایه میمونه، اون 2 تا پایه رها میشه. در فضای زنجیره گوشه 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند، 2 تا زنجیره میزنم همونجا، 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند. خب این رو توی 4 تا گوشه باید تکرار کنیم. گوشه اول هم که برمیگردیم کاملش میکنیم. 2 تا پایه رها میشه، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره و به همین روش بافت رو باید کامل کنیم به این صورت. خب به این قسمت ها هم که رسیدیم یادمون نره برگ ها رو باید اتصال داشته باشیم. بافت گوشه رو هم درست مثل چیزی که اینجا بافتیم کامل میکنیم. توی گوشه اولمون هم که اومدیم میایم 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 بلند، 2 زنجیره و بعد اتصال به زنجیره سوم میدیم. خب برای شروع رج 23 با رنگ شماره 4 که برای من اینجا سفید بافتم رو شروع میکنم. از فضای زنجیره کارم وارد میشم، 1 زنجیره میزنم همونجا، 1 پایه کوتاه، 1 2 زنجیره، 1 کوتاه و در ادامه بافتم حالا 1 زنجیره میزنم، 1 پایه رها میشه در فضای زنجیره‌ای، 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره میزنم، 1 پایه رها، فضای پایه بعد 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره. ببینید دوستان توی این رجم ما باید 1 پایه کوتاه ببافیم، 1 زنجیره، 1 پایه رهاشه. خب حالا اون پایه میتونه پایه بلند باشه، میتونه فضای زنجیره‌ای باشه. الان ببینید 1 کوتاه بافتم، 1 زنجیره، این فضا رها میشه، روی پایه کوتاه 1 پایه کوتاه بافته میشه، 1 زنجیره میزنم، پایه بعد رها در فضا 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، 1 پایه رها روی پایه بلند بعدی، 1 کوتاه، 1 زنجیره، این 1 زنجیره و فضا رها روی پایه بعد 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، پایه رها در فضا 1 کوتاه، 1 زنجیره، 1 پایه رها روی پایه بعد 1 کوتاه، 1 زنجیره. خب این الگوی بافتمون هست. این الگو رو ادامه میدیم تا به گوشه بافت برسیم. در گوشه بافت 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه، یعنی درست مثل چیزی که اینجا بافتیم. خب پس به همین صورت بافت رو دور تا دور کامل میکنیم. برای شروع رج 24 و رج پایانی خود کوسن، یعنی این رج رو که میبافیم الگوی کوسن به اتمام میرسه. از اون به بعد هر چقدر شما ببافیم میشه حاشیه بافت که اون اندازه‌ای که دوست داری رو داشته باشید. از فضای زنجیره‌ای گوشه وارد میشم و 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان 1 پایه بلند، همونجا 1 پایه بلند دیگه میبافم و در ادامه و 1 زنجیره میزنم، 1 پایه رها میشه در فضای زنجیره‌ای بعدی، 1 پایه بلند، 1 زنجیره. توی این رج روی پایه کوتاها بافتی نمیزنیم، فقط در فضای تک زنجیره‌ایمون 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 کوتاه رها، فضای بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 کوتاه رها، فضای بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره و به همین روش بافت رو ادامه میدم تا به اون قسمتی که برگم رو هست برسم و اتصال برگم رو کاملش کنم. خب به این صورت من این بافت رو ادامه میدم تا به این قسمت برسم و به این قسمت که حالا رسیدم همزمان 1 زنجیره رو زدم، 2 تا نخ بافتم رو میگیرم، برگ رو توی فضای بعدی زنجیره بعدی وارد میشم و به این صورت 1 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم و میام در فضای بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 کوتاه رها، فضای بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره و الگو رو به همین صورت تکرارش میکنم. 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه کوتاه رها میشه و تکرار میکنم. خب ببینید به این صورت ما بافتمون رو، بافت برگمون رو اتصال دادیم.
3 تا برگ دیگه ای رو هم که داریم به همین روش. خب این بافت باید تکرار بشه تا به فضای زنجیره‌ای گوشه بافتم برسم. توی گوشه 2 تا پای بلند، 2 زنجیره، 2 پای بلند و به همین روش الگو رو کامل میکنم. خب برای رج بعدی من اومدم 2 رج رو، یک رجش رو ساده بافی رفتم، یعنی فقط اومدم یک زنجیره زدم تو فضای گوشه و 2 تا پایه کوتاه بافتم و روی همه پایه ها یک پایه کوتاه در فضای زنجیره‌ایش اومدم یک پایه کوتاه بافتم، یعنی روی پایه کوتاه در فضای کوتاه. خب و به همین ترتیب اون رو ادامه دادم دور تا دور بافتم. شما هم میتونید همین کار کنید یا هر روش دیگه‌ای که دوست دارید. به این صورت اون رو کامل میکنم. در فضای زنجیره گوشه 2 تا پای کوتاه، 2 زنجیره، 2 تا پای کوتاه کامل میکنم. بعدی هم دوستان با رنگ بعدی، یه رنگی که حالا دوست دارید انتخاب کنید، از فضای زنجیره گوشه 2 تا پایه متوسط میبافم، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه متوسط و از روی اولین پایه بعدش شروع میکنم. روی همه پایه هام هر کدوم یک پایه متوسط میبافم به صورت برجسته از زیر و به این صورت بافت رو ادامه میدم. من توی 2 رج اون رو کامل کردم، یعنی دیگه ادامه ندادم حاشیه‌اش. حالا شما بسته به حالا اون اندازه‌ای که دوست دارید یا میتونید همین اندازه هم به نظرم اندازه خوبی هستش کامل کنید. در فضای زنجیره‌ای به این صورت. خب در فضای زنجیره‌ای گوشه هم که میرسم 2 تا پای متوسط، 2 زنجیره، 2 تا پای متوسط میبافم و به این صورت بافتمون رو به اتمام میرسونیم. مرسی که در این لحظه با من همراه بودید. کار بسیار زیبا و چشم نوازی هستش. امیدوارم همچنان شما رو در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره عزیزان. تا یه روز دیگه و یا آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.